پدر واقعا خیلی اهتمام میده، نمیدونم نه اهتمام نمیدونم اهتمام خب به همه تحصیلات اونها خیلی چیزی اهتمام میده. مثلا من حتی یادم این اتفاق که اخیر افتاده، خواهرم که سهیله رفته برای تعطیلات تو نیجریه، این اتفاق افتاده، ایشون هستن اون موقع که اتفاق افتاده، الان مالزی هست. بعد حتی میگی که پدر در حالی که مثلا تیر خورده، بعد الان چیزی یعنی خون میرزیده چیزی، ولی گفتی که توصیه که پدر به من گفته که برگردیم مدرسه، نه اینکه مثلا چون پدر فقط گفته که من منتظرم خونم بریزی بعد شهید بشم اونجا. این اتفاق آخر سهیله گفته که خیلی تاکید میکنه که درس شما ول نکنی، برگردی مدرسه درس بخونی، نمیدونم اونها. یعنی شما اگر نگاه بکنی اینقدر در حال اینکه نمیدونی زنده میمونی یا نه، تیر خوردی در حال خونریزی اونها، ولی توصیهش همیشه میگه که توصیه که به سهیله انجام داد میگه که شما برگردی مدرسه، به خاطر این اتفاق نگی که من برنمیام، برگردی مدرسه، وصیت میکنه به سهیله اون.